با درود به شما دوستان گرامی، مهمانان عزیز، متخصصان ارجمند و همه کسانی که امروز در نخستین وبینار انجمن ملی سلامت راضی حضور دارند. سخنران بعدی ما پروفسور دکتر حسن منصور هستند. ایشون اقتصاددان و استاد اقتصاد هستند، دیگه معرف حضور همه عزیزان هستند. جناب منصور خیلی خوش اومدین، در خدمت شما هستیم با موضوع سخنرانی اقتصاد و مراقبت‌های درمانی. در خدمتتون هستیم. درود خدمت همه عزیزان و سپاس از پذیراییتون. از بیانات همه عزیزان استفاده کردم. بدون تعارف وارد مطلب بشم. بیانات بسیار سنجیده و ضمنی که هر کس از رشته خودش صحبت کرد، در واقع در رودخانه ای از اقتصاد شنا کرده مسائل. از اینجا شروع بکنم. اقتصاد ایران طبق آخرین آمار که از بانک جهانی داریم، تولید ملی رو 435 میلیارد دلار برای یک سال اعلام کرده و عنایت بفرمایید که این رقم رو از قرار دلار 55,500 تومان محاسبه کرده. یعنی وقتی به دلار بازار برسیم زیر 300 میلیارد دلار تولید ملی مملکت سنجیده میشه. این برای امسال. این تولید ملی طبق مدل هایی که من سنجیدم، اقتصاد ایران میتوانست اگر با رشد خیلی قابل انتظار، نه 10%، 12%، بلکه 6% رشد میکرد، امروز حجمش میشد 1800 تا 2000 میلیارد دلار، یعنی 2 تریلیون دلار، 2 تریلیون دلار. اگر با رشد کمینه یعنی 3% رشد میکرد، میشد حدود 700 میلیارد دلار، یعنی 2 برابر تولید کنونی. دلیل این عقب ماندگی قطعاً عوامل تولید نیست. ما در ایران نیروی کار، زمین، سرمایه و نیروی متخصص تا تمام رشته ها داریم، بلکه دلیل اساسی اون درک نادرست از اقتصاد، یک، سوء مدیریت که ناشی از سخت افزار نادرست. سخت افزار یعنی آن نیروی انسانی که این نظام قابلیت جذبشو داشته. جمهوری اسلامی در جذب ناکارآمدترین ها نبوغ خرج داد. بزرگترین مدیران، هر چه رده مدیریت بالاتر، طرف ناشایسته تر، ناکارآمدتر. در نتیجه به این وضع اسفناک رسیدیم. من از ابتداییات شروع بکنم خدمتتون، برای اینکه بخوام چند مفهوم بنیادی رو خدمتتون عرض کنم. اقتصاد علم ثروته. این عنوان رو آدم اسمیت در 1776 جعل کرد. منشأ و جنس ثروت ملت ها، یعنی میخواد بگه ثروت از کجا پدید میاد و جنس ثروت چیه. جنس ثروت وارد این قصه نخواهم شد، در موارد دیگری هم گفته و هم نوشتم. جنس ثروت در طی این 250 سال اقلاً 4 بار از نو تعریف شده، دگرگون شده. یعنی جنس ثروت از محصول زمین بودن، محصول کار بودن، امروز رسیده به نشانه طلب و تمنا بودن. یعنی هر چیزی که ما انسان ها اون رو میخوایم، اون ثروت تلقی میشه. ثروت در کالاها و خدمات متبلور میشه. یا کالاست یا خدمت. تفاوت کالا و خدمت این است که خدمت در اون لحظه تولید به مصرف میرسد و قابل ذخیره کردن و انبار کردن نیست. کار یک موسیقیدان، کار یک معلم، کار یک پزشک وقتی کار را انجام میدهد مورد استفاده قرار میگیره. این کار قابل انبار کردن نیست.
اینا رو به این خدمت، یعنی تفاوت خدمت و کالا اینه. وقتی از تولید ملی کشور سالانه 10 20 30 60 70 میلیارد دلار نشر می کند به نیروهای نیابتی و به امت، یعنی تولید در سطح ملی انجام می گیرد، توزیع در سطح امت. وقتی توزیع در سطح امت انجام میگیره، ما به ازای اون مصرف به این سیستم بر نمیگرده، در نتیجه این سیستم میشود وابلی، دیگه نمیچرخه. تعادل دیگر از اون شیشتا فقط این دومی رو هم مثال بگم. میان تولید ملی، تولید به صورت کنکرته، به صورت مجسمه، یعنی یا کالاست یا خدمته. کالا هزاران نوع، یا خوردنی است، نوشیدنی است، پوشیدنی است، سوار شدنی است، یا سینما رفتن، پزشک دیدن، حسابدار دیدن، متخصص کامپیوتر خدمتش استفاده کردن، اینا همه اینا مشخصن. ولی مشخصا هیچ وقت قابل جمع کردن نیستند. شما وقتی وارد خونه خودتون، الان به خونه اتاق خودتون نگاه کنید، وقتی بگید که من اینجا چقدر ثروت دارم، نمیدونید کتاب رو با قفسه جمع کنید، قفسه رو با کامپیوتر جمع کنید، بلکه قیمت اینها رو جمع میکنید، چون قیمتشون هوموژنه به پوله. خود اونها هتروژنن، با هم جمع پذیر نیستن. پس اقتصاد دو چهره داره. چهره کنکرت بهش میگیم اقتصاد حقیقی، چهره نومینال که انتزاعیه، در پول جلوه میکنه. حجم پول با حجم تولید باید در تناسب باشه. اگر تناسب نباشه یا ایجاد رکود میکند اگر حجم پول کمتر شد، یا ایجاد تورم میکند اگر حجم پول بیش از اون کالاها شد. شما وقتی حجم پول رو یه مرتبه میکنید 30,000 برابر، در حالی که تولید شما به صورت واقعی در حدود 3 برابر شده با قیمت های ثابت، نتیجهش میشه قیمت ها میشه حدود 10-12 هزار برابر. دلار 7 تومانی هم میشه 80,000 تومان، 90,000 تومان و بیشتر. خب اینجا چه پدیده پیش میاد؟ اگر حقوق بگیر به همین نسبت وصولیش افزایش پیدا نکرده باشه، یک تحرک منفی طبقاتی پدید میاد. این در جامعه نزول میکنه، طبقه متوسط بیاد به طبقه پایین، ناگزیره خونه‌شو از مرکز شهر عوض کنه بره حاشیه شهر، از اونجا بره بیرون شهر، از اونجا اگه مجبور شد بره گورخوابی بکنه. در نتیجه این تحرک طبقاتی ناشی از اون میشود که پول متورم میشود، تولید به اندازه اون رشد نمی کند، نتیجه بالا رفتن قیمت ها و افت قیمت پوله. پس شرط دوم این است که تعادل میان اقتصاد واقعی و اقتصاد پولی برقرار باشه. یعنی بانک مرکزی که نظام مدیریت پولی است باید وظیفش اینه، میگیم وظیفش حفظ قدرت خرید پوله، یعنی اینکه پول همیشه باید همون اندازه بتونه بخره. 1 تومن سال 1157 امروز حدود 12,000 تومن، امروز بیشتر تا آخر سال گذشته 12,000 تومن خرید میکرد، یعنی 12,000 برابر این قدرت خریدش در هم شکسته. مقوله دلانگیزتر و بغرنجتری انجام میگیره و من میخوام توجه شما عزیزان رو به این نکته جلب کنم. در معامله چون میرسن به خدمات پزشکی، رابطه پزشک و بیمار، پولش کی بده؟ بیمار بده، بیمه بده، دولت بده، بودجه چگونه؟ بازار چه کار میکنه؟ در بازار وقتی شما میرید ساده ترین خریدتون رو مورد در نظر بگیرید، میخواید خرید کنید، میخواید $10 خرج بکنید در بازار، چگونه خرید میکنید؟ اون پولی که میدید اون برای شما ارزشی داره، یعنی یک قیمت پول رو دارید، یک ارزش پول رو دارید. اون برای شما وقتی خرج میکنی ارزشی داره. یعنی آیا اون $10 برای شما همیشه $10؟ برای جامعه همیشه $10.
برای بانک مرکزی $10 همیشه $10. $10 آقای بیل گیتس با $10 من فرق نمیکنه، $10. اما $10 آقای بیل گیتس برای او پشیزه، برای من یا برای اونی که پول نداره پوله، اهمیت داره. این میاد که ارزش اون پول، قیمت پول اون قیمت که روش ثبت شده. اون یه مقوله مکرو اکونومیکه. در میکرو اکونومیک وقتی فرد خرج میکنه ارزشی هست، اون ارزش مارژیناله. اینو توضیح هست کنم براتون چون مقوله خیلی مهمه، به کار هممون مربوطه، به ویژه در سیستم های سلامت نیز حتما باید رعایت بشه. ملاحظه بفرمایید، من وقتی در حساب بانکیم $10,000 دارم، خرج کردن $100 رو هم خیلی راحته. دوستان میبینم میگم بریم رستوران با هم غذا بخوریم و $100 $200 خرج کنم اونجا. اما وقتی میبینم که در حساب بانکی من همش $500 دارم، به اون راحتی $200 رو نمیرم که در رستوران خرج کنم. یعنی ارزش مارژینال پول is descending، فایده‌مندی که از اون میگیری is descending، کم میشه، ولی اون ارزش برای شما is ascending، صعود میکنه. یعنی اون $10 که شما موقع پولدار بودن دارید فرق میکنه با $10 که پولتون خیلی کم شده. وقتی خدمات رو مجانی میدیم چه اتفاق میفته؟ خب مصرف بی نهایت، تقاضا بی نهایت. ما در سوئد مطالعه دولت مطالعه کرد که وضعیت دارو در سوئد چگونه است و اونی که معلوم شد این بود که به طور متوسط هر کسی در خانش در حدود 7-8 هزار کرون داروی کهنه داشت. چرا اینا رو میگرن؟ برای که دارو مجانی بود. من برای هر چیزی میرم سر با دندون پزشکم، با پزشکم دیدار میکنم، میگه که برای این باید قرص بنویسم، میگم بنویسید، مینویسه، منم همون قرص رو خونه دارم، میبرم بزنم خونه، اونم کهنه میشه. بعد از این جلوگیری بکنن اومدن گفتن که برای هر قلم دوا باید 10 کرون، 10 کرون معادل $1 $1.5 میشه. اینو باید بپردازید. اینجاست که طرف که وقتی نسخه دکتر میخواد بنویسه میگه آی دکتر چی مینویسید؟ اونو دارم ها، اون یکی رو بنویسید. در نتیجه اینجا ملاحظه میکنید یکی با کانسترینت با بودجه است، دیگری بدون کانسترینت بودجه است. اینجا دو مفهوم رو توضیح عرض بکنم، مفهوم کاملا روشنه براتون. یک نیاز داریم، یک تقاضا داریم. نیاز، من گرسنم، نون میخوام، پنیر میخوام، چلو کباب میخوام، ولی آیا این نیاز من تقاضاست؟ نه، تقاضا اون وقته که پشت اینی که من میخوام پول وجود داشته باشه. بیام به بازار بگم بفرمایید این $20 من چلو کباب میخوام. اگر پول نباشه تقاضا بدل میخوام، نیاز بدل به تقاضا نمیشود. این مسئله بنیادی است دوستان عزیز. از این سخنان برگردم به نتیجه گیرهای این قضیه. در جامعه نیازهایی وجود داره که این نمیتونه تبدیل به تقاضا بشه. این در تمام رشته ها، در تمام بخش ها وجود داره، از جمله در بخش سلامت و بهداشت. همه نیازمند خدمات بهداشتی هستن. خدمات پزشکی رو همه لازم دارن، یکی بیشتر یکی کمتر. ولی آیا همه توان خریدشو دارند؟ نه. اینجا چه کار باید کرد؟ ما اینجا 2 مدل ابستره داریم اکستریم. یکی پیور مارکت، دیگری سوشال مارکت. اون پیور مارکت می رود به اون جایی که هر کس هر چیزی رو می خرد باید معادل اون قیمت یا ارزش بگذاره سر جاش. در شما به اون گاردن پارکی رفتید، اونجا میگن هر چی دوست دارید بخورید، ولی در برابر اون پولش باید بذاره سر جاش. وقتی این کار انجام میگیره اون مهمانی ممکنه اون میوه ها و خوراکه کنکورت تمام بشه که تمام خواهد شد، ولی پولش اونجاست. همون پول میتونه دوباره تبدیل بشه، فردا هم اون مهمانی تکرار بشه. اما اگر اون پرداخت وجود نداشته باشه دیگه قابل تکرار نیست. ما میان 2 اکستریم قرار داریم. امروز دوستان توضیح دادن که
در نظام آمریکا هم ما نظام کاملا پولی و بازاری نداریم. نقش دولت بسیار سنگینه. اصولا ما امروز در هیچ جای دنیا نظام کاملا سرمایه داری نداریم. به ویژه بعد از جنگ دوم جهانی با این اصلاحات دولت رفاه از این حرفا، معمولا دولت ها نقش رفاهی ایجاد کردن و بخشای از این هزینه ها رو تامین میکنن، منتها درجه هاشون فرق میکنه. اینجاست که ما به نظام های مختلف اقتصاد سلامت میرسیم. در فرانسه یه جوره، در انگلستان یه جوری، آمریکا یه جور دیگه است، در سوئد یه جور دیگه است. خب اینجاست که ما باید بنا به شرایط خودمون نظامی که میخواییم اینا رو تنظیم کنیم خودمون. اصولش یکیست. اصولش عبارت است از ارزش، قیمت، سازمان، مدیریت، تولید، باز تولید، قیمت گذاری، مالیات. همه اینا مسائل بسیار جدی است. در نتیجه در تنظیم نظام سلامت اینا سنجش های خیلی دقیقی است. من در این فرصت بسیار کم سرتون بیش از این در نخواهم آورد، برای عرض میکنم که شخصا من گمان میکنم که هر رشته‌ای ما میخونیم، نیاز داریم که اقلا یک ترم فشرده اقتصاد بخونیم. چون در اقتصاده که ما یاد میگیریم there is nothing free in this veil of tears. در این دره اشک ها هیچ چیزی رایگان نیست. دانشجوی من مشاور تحصیلی دانشجویان بودم. دانشجوی اومده بود و اطلاعاتی از من گرفت که میخواد تصمیم کدوم رشته چگونه انتخاب کنه. گفتم برداشت، بعد حساب کرد، گفت من میخوام این رشته رو بخونم، 6 سال بخواد بخونه، در 6 سال MBA بگیره. گفتم با کدوم محاسبه به اینجا رسیدی که میخوای این رشته رو بگیری؟ حساب کرد هزینه رو، گفت این هزینه میشه و اینو دارم چون پدرم من اینقدر پول داده. گفتم خب نگاه، گفتم بسیار خوبه. هزینه مسکن حساب کردی، هزینه تئاتر سینما رفتن حساب کردی، همه چی ترانسپورت اینا، هزینه دانشگاه حساب کردی، بسیار خوب. ولی یه چیزی حساب نکردی، اونم باید حساب بکنی. گفت چی؟ گفتم تا الان 24 سالته، وقتی این رشته رو تمام میکنه 30 سالت میشه. 6 سال از بهترین سالهای زندگی تو روی این قضیه صرف میکنی. باید ببینی که میارزه یا نمیارزه، اونم قیمت داره. با این آگاهی وقتی وارد میشه یکی، انتظارش از کلاسش بیشتره، از استادش انتظار داره که من اومدم اینجا 1 ساعت چی دادی به من، چه به درد من میخوره. یعنی صرفا این که من نمره خواهم گرفت کافی نیست، میخواد بدونه که این ارزش از دست داده در باره چی گرفته. این قضیه برای هر کاری که ما میخوایم بکنیم ضرورت داره. و اقتصاد موردی است که ما اقتصاد پزشکی داریم، اقتصاد سلامت داریم، اقتصاد حمل و نقل داریم، اقتصاد خاک داریم، روی اینا که عرض میکنم اقتصاد آب داریم. روی همه اینها کتاب چاپ شده. من خودم در دانشگاه تهران بودم، چندی از این کتابا رو چاپ کردم. اقتصاد فلان فلان، اقتصاد بخشا، اینا میگیم مزو اکونومیکس، اقتصاد بخشا. به اقتصاد میکرو داریم، خانواده ها، بنگاه ها، بعد بخش ها، بخش نفت، بخش کشاورزی، بخش آب، بخش پزشکی، بعد ماکرو اکونومیکس داریم، بعد سینرژی مجموعه رو داریم. در نتیجه یک جمع اقتصادی که در اونجا سازمان، تکنولوژی، سینرژی، تولید، همه اینا میتونن به سنجش در بیان و به صورت عدد گزارش کنن و کارایی رو به حد اکثر برسونن. عزیزی از صحبت اپتیمیزه کردن صحبت کردن. برای این همکاری جمعی میان تمامی این تخصصها ضرورت داره. من در این کوتاه مدت بیش از این سخن به درازه نمیکشونم. تشکر میکنم از تحملی که فرمودید و دعوتی که کردید و براتون آرزوی توفیق دارم. هر کمکم از بنده ساخته باشه خدمتتون خواهم بود. خیلی ممنون. با سپاس و قدردانی از شما دکتر
حسن منصور عزیز و اینکه وقت گذاشتید و با بیانات شیرین و مثالهای خیلی آموزنده ما را آگاهی دادید. امیدواریم که هموطنان داخل و همچنین هموطنان در سراسر دنیا به جمع ما بپیوندند تا بتونیم با همدیگه برای کشورمان گام‌های موثری رو برداریم. همینجوری که میدونیم متاسفانه این حکومت نه تنها به جان آدم‌ها ارزش قائل نیست، بلکه اونها را میکشه، تجاوز میکنه و از اونجا که وارد روزهای قتل حکومتی مهسا ژینا امینی میشیم، دوست دارم به هموطنان داخل یک پیامی را بدم که دوستان، همینجوری که ملاحظه کردین در برنامه‌های مختلف من جمله این وبینار، هزاران هموطن شما در خارج هستند که با جان و دل به طور داوطلبانه ساعتها و ماهها دارن برای آزادی ایران تلاش میکنن و امیدواریم که در این روزهای برگزاری مراسم یادبود مهسا ژینا امینی و سایر هموطنانی که جانشون رو در راه آزادی ایران از دست دادن بتونیم با همدیگه گام‌های مؤثری برای پیروزی ایران برداریم. ایران غرق انقلاب است. بریم با هم یک موزیک ایران غرق انقلاب است با صدای شادروان فریدون فرخزاد بشنویم، برگردیم میز گرد اقتصادی رو با حضور شما عزیزان ادامه دهیم. کشور ما، تاریخ ما ترسید گر فرا گرفته، گویی اهورا مستا دوباره در نور خود مرا گرفته. اشکون سرودی سر میدهم باز فارغ از رنج و تشویش، ایران غرق انقلاب است، به پیش به پیش به پیش. ایران غرق انقلاب است، به پیش به پیش به پیش. هن ای پدر هن ای پسر، برخیز و با ما شو همگام، تا درد آن تجربه تلخ ما را نکشیده در خواب. بگذار هر دم بغرند گرگ‌ها در لباس میش، ایران غرق انقلاب است، به پیش به پیش به پیش. ایران غرق انقلاب است، به پیش به پیش به پیش. ای کارگر ای برزگر، راحت قانون ادامه دارد در این زمان که پرتو یزدان از هر سو بر تو میبارد. پس پیش به سوی آزادی از بحر خزر تا کیش، ایران غرق انقلاب است، به پیش به پیش به پیش. ایران غرق انقلاب است، به پیش به پیش به پیش. خلقا به پا بهر دفاع از استقلال و آزادی، تا بشکنیم پشت ارتجاع پیریزی ایران آبادی. تا زنده سازیم سنت‌های می از هر آیین و کیش، ایران غرق انقلاب است، به پیش به پیش به پیش. ایران غرق انقلاب است، به پیش به پیش به پیش. با سپاس از شما عزیزانی که تا حالا در جمع ما بودین و این برنامه رو مشاهده کردید، چه در داخل کشور که شب بخیر میگم به شما عزیزان و چه در خارج از ایران.